استثنایی این نبود اینقدر کار انجام اینجا دو تا فنک خجالت
Beethoven madness go. Beethoven madness go. Beethoven madness go. Beethoven madness go. Fais-le sur YouTube Emsal. Capitaine trouvé Emsal. Capitaine trouvé Emsal. Rio Bouzy comme Emsal. Rio Bouzy comme Emsal. Bia. Hip-hop zade wala zaye me zakadi laga bia. Bia. Hip-hop zade wala zaye me zakadi laga bia. Zaye me zakadi laga bia. Yeah. Nakalam yan. چقدر گل زدی پشتم نمیداره زنم جلو حرف بزن از بیترویت کلو تو من دید کردم همین روزا هیچ رای تلو استایل به استایل جلو چشم گروه بابا اسکار واسه قیمتی ندارم اصرار میزنن مخالف ساز هیپ هاپ شده نخاله ساز بیت باید زیر بخاله ساز زیاد نخواهد موقع جمعیت های ددمان گرنگ اما دنبال پان هلوچی میای تو بلوچی دستم نگوچیه بغلم کی بغلم مالی کپی موچی گوزه تو اکسوپیه دنبال اسکال کلاسی کریادی من چیزی من نمیده باز کامل ما هم بود شاهد ما
انقدر دیدی توی خواب در اومدی از تو خاک ولی میریم ما به پاک میریم به پاک میریم به پاک همش دعوامه چشمم نمیشه باز چیزی بهم نمیشه خواست کامل ما اون بود شاهده ما میریم به یه جای کاری که گاه به ستاره ها توی را همش دعوامه انقدر دیدی توی خواب در اومدی از تو خاک ولی میریم ما به پاک میریم به پاک میریم به پاک شنیدی کارو تو هرچی فرجی بگی من خطری اما تو اون نکن نداره کاری که جمع کنم اون نکن من میره تو خوردن اون بیچه من اون مامور دولت نزدی های شرشی رو نزدیک مورد اون بیچه خوردن میتونی نزدیک ساخر دولت یا کاپیتان کشت کالا
ما گذاشتیم قبول ولی شما باید زنگ بزنید. یه جنگ بگی